سلام. امروز اومدیم شوربازی لندن رو با سفید یاد بگیریم که خیلی شوربازی محکم و سفتی هست. اولین حرکت با D4 شروع میشه که حرکت خوبی هست. بعد مثلا سیاه D5 میکنه. ما اینجا فیلمون رو میذاریم F4 با نقشه این که میخوایم اینجا یه دونه به اصطلاح کوه خیلی سفت بسازیم که خیلی سخت خراب میشه. مثلا اسب F6 اینجا حرکت E3 درسته، اسب F3 درسته. حالا مثلا هر دوتاش درسته. مثلا ما E3 رو انجام میدیم. اینجا 2 لاین داره. اگه که فیلشو بذاره F5 یه لاین، اگرم که E6 کنه یه لاین، اگرم C5 کنه یه لاینه. حالا فیل F5 ما حرکت فیل D3 رو انجام میدیم که این فیل تعویض بشه. این فیل کلا توی لندن جاش اینجاست. حالا اونم مثلا میزنه. ما اینجا با وزیر میتونیم بزنیم چون که بهتر هست. اونجا مثلا اینجا حرکت C5 انجام میده، C3 اسب C6 اسب F3 E6 و اینجا ما یه دونه گسترش خوبی داریم. حالا اینجا میاد مثلا حرکت اگه فیل D6 کنه که اصلا نمی کنن، جا هم 2 لاینه. میتونین فیل بذاریم اسب بذاریم E5 یا فیل بذاریم G3. حالا این فیل D6 میتونست خیلی زودتر هم انجام بده، بازم همین کارا میتونستیم بکنیم، ولی بهتره که فیل G3 بکنیم چون که اگه بزنه ما با H میزنیم. با H میزنیم. ای بابا، با H میزنیم و اینجا یه دونه ستون خیلی خوب رو شاغله داریم. مثلا اگه اینجا شاغله بره ما یه دونه ستون خیلی خوب داریم و داریم به H7 حمله های خیلی خوبی اجرا میکنیم که خیلی خوبن این حمله ها و باعث برد میشه. حالا اگه که نزنه اینجا مثلا قلعه رفت، طوری نیست. ما اسممون رو میذاریم E5 چون که بتونه E5 نکنه و دیگه میتونیم بعدش هم F4 کنیم که خیلی خوبه. مثلا اگه که اینجا بیاد فیل وزیر بذاره C7 فشار بخواد بذاره که بزنه اینا، ما میایم F4 رو میکنیم و خیلی مرکز سفت و محکمی داریم و بعدش هم اسب F3 میکنیم. خب حالا اگه که اون بیاد مثلا الان F4 که کردیم خیلی وضع خوب شد، اسبم بذاره E7. اینجا یه تله هایی وجود داره که توی لاین های دیگه شه. حالا فعلا این لاین، توی پارت بعدی اون لاین های دیگه شم میگیم. اینجا ما حرکت اسب F3 رو داریم ولی F6 میکنه. F6 ذره این اسبمون رو گیر میندازه، یعنی مجبوریم بزنیمش توی اسب که خب اسب بده اونه و این اسب خیلی خوب بود و به نظر من این حرکت اوکی نیست. این شد از این شروع بازی و اینجا باید مثلا خود کامپیوتر میگه اینو بزنی، ولی به نظر من اینو اصلا نباید بزنی چون این اسب خیلی خوبیه. من میگم اینجا قلعه رو بریم، بهتره قلعه بریم. مثلا اون اگه F6 کنه الان دیگه باید بزنیم. الان میزنیم، اونم با وزیر میزنه. الان این حرکتی که میگه D'(C5) من خودم این حرکت رو انجام نمیدم، به نظرم غلط هست. چون که اصلا اینو که بزنیم الان با فیل میزنه و ما چون که میخوایم حمله بازی کنیم این یه دونه ضعف بزرگه این ایسه و ما اگه وزیر رو ورداریم اینو میزنه و به خاطر همین اینو ما هیچ وقت نمیزنیم. و نقشه توی این بازی ها، حالا توی این لاین که این فیل اینجاه، ما نقشمون همیشه اینه که H4 کنیم و G4 کنیم و اینا
تا بتونیم حمله کنیم. مثلا اینجا یه نقشه هست که H3 کنیم، مثلا اونو کارایی میکنه، بعد ما مثلا H6 که بخواد اینور حمله کنه فیلو میذاریم H2، اون B5 میکنه و ما هم میایم G4 مون رو ادامه میدیم. حالا شاید الان زود باشه ولی نه خوبم هست. اگه F5 کنه که خب قفل میشه، راحت تر میتونیم حمله کنیم، یا همچین حالتی میشه. اینو میرونیم، الان مثلا G6 بکنه اینم میرونیم و میتونیم اینجا یه دونه حمله خیلی خوب داشته باشیم. وزرم بذاریم اینجا و اینطوری اینو برونیم و اینجا رو باز کنیم و بتونیم یه حمله خوبی توی ستون H داشته باشیم. حالا یه دونه راه دیگم هست که کارا نکنه، مثلا بیاد اینور حمله ادامه بده. مثلا اگه اینجا بیچار کنه من بازم این توجهی نمی کنم، میذارم بزنه، چون واقعا اتفاقی نیست. حمله رو میتونیم ادامه بدیم، اسمو بذاریم اینجا و مثلا بزنه، ما هم میزنیم، برونه هم که وزر رو میاریم عقب. اگه هم بخواد ستونه بگیره که خب ما هم میایم ستونه هم میگیریم. این حرکت انجین هم هست و اینم شده از شوربازی امروز. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. تا پارت بعدی که لاینای بعدی هم میگم، خداحافظ.